شاهدبازی یا پسربازی در لغتنامه دهخدا شاهدباز، معشوق باز یا پاکبازی آمده است که برای پسر بچه های زیر 14 سال استفاده می شده است. خب باید بگم که این فرهنگ غلط هم متاسفانه از زمان سلجوقیان همراه با چند فرهنگ غلط دیگر وارد کشور ما شده است که هم در مستندات تاریخی کشور و هم ادبیاتی کشور ما دیده میشه. برای مثال نظامی بیتی رو داره: دلش در بند آن پاکیزه دلبند، به شاهد بازی آن شب گشت خرسند. یا سعدی بیتی رو داره که میگه نام سعدی همه جا رفت به شاهد بازی، وین نه عیب است که در ملت ما تحسین است. که نشون میده سعدی این کار رو نه تنها عیب میدونه بلکه میگه این یه کار پسندیده ای هم هست. پیشینه جریان شاهد بازی متصوفان مربوط میشه به جریان تصوف که از قرن ششم یعنی در عصر سلجوقیان شروع به رشد کرد و در قرون هفتم و هشتم در دوره مغولان بازار گرمی گرفت. از نظر صوفیان شاهد بازی یا نظربازی نوعی تمرین صوفیانه برای رسیدن به جمال و زیبایی خداوند است. از راه توجه و دقت کردن در زیبایی پسران جوان و معاشق با آنان بوده است. شاهد بازی گاه علاوه بر چشم دوختن و نظربازی با بوسیدن و در آغوش گرفتن پسران جوان نیز همراه بوده است. در ادبیات فارسی شاعر موافق و مخالف این عمل بودند. شاعران موافق مانند سعدی و چند تن دیگر بودند و مخالف هم مانند مولانا. باید در وهله اول گفت مولانا به تبعیت مرادش شمس تبریزی و بهاءالولد پدرش نظر خوشی نسبت به شاهدبازی نداشتند و اینطور میگوید: بدین وسیله صوفیان به دام یافتند و جمال زیبارویان باعث گمراهی مشایخ می شود. و در این موضوع یکی از مهمترین داستانهای فارسی داستان سلطان محمود و ایاز است که عاشق غلام بچه خود ایاز می شود که سعدی هم در بوستان خود یک اشاره به این داستان کرده است. شاعران صوفی هم دو دستند: یک، شمار اندک از آنان مانند سهروردی، احمد جام همجنسگرایی را نمیپسندیدند. دسته دو، دسته دیگر که اکثریت آنها بودند و اکثریت هم شاهدباز بودند. دسته آخر برای توجیه کار خود از آموزه های عرفانی سوء استفاده میکردند و میگفتند که خدا زیباست و زیبایی را دوست دارد. پس دوست داشتن زیبارویان تشبه به اخلاق الله است. البته از نظر سیروس شمیسا نویسنده کتاب شاهدبازی در ادبیات ایران، همجنسگرایی مردانه در ایران میتواند منشأ مهمی داشته باشد. مثل یونانیان، شاهدبازی یونانیان با حفظ جنبه فلسفی و مثبت در ایران وارد عرفان شد و به عشق الهی تفسیر شد. دوره مغولان و ایلخانان، پسربارگی و همجنسگرایی مردانه در روزگار مغولان چندان رواج یافته بود که جغتای میخواست آن را ممنوع کند، اما گیخاتو چندان شیفته پسران بود که این کار را موجب ریزش محبوبیت او نزد مغولان و سرنگونیش شد. در روزگار تیموریان وضعیت اجتماعی کمی عوض شد ولی همچنین شاهدبازی ادامه داشت. علاوه بر فرمانروایان هم پسرکان مردم شهر و دکاندارها هم آلوده این صنعت شده بودند. حتی از ترکان و قشون هم از ترس نمیتوانستند از خانه خارج شوند که مبادا به لواط ببرندشان. در بابرنامه آمده که پسر سوم ابو سعید میرزا پیوسته شراب می نوشیده و چندین مفعول نگه می داشته و در قلمرو خود هر کجا جوان نیکروی و بیروش می بود او به هر طریقی که شده وی را مفعول می گردانیدی. اگرچه شاهدبازی با ورود ترکان غزنویان و سلجوقیان در ایران مرسوم شد، اما در دوره مغولان تشدید شد. عبدالحسین زرینکوب در توصیف فضای عصر حافظ در اشاره به همجنسگرایی می نویسد: همجنسگرایی رسم رایجی بود و چنان که حتی گوشه خانقاه و خلوت مدرسه هم ممکن بود صحنه آن باشد. نباید به خطا پنداشت که در حکومت بظاهر مذهبی صفویان تغییری در خلق و خوی مردم نسبت به رابطه جنسی میان مردان روی داده باشد. شاردن در سفرنامه خود یکی از علائم کمبود جمعیت ایران را در این دوره همین همجنسگرایی ذکر کرده است. و میرسیم به دوره قاجار. از اونجایی که تو بزم‌ها و عروسی‌های دوره قاجار مجالس مردها و زنها بیشتر جدا بودند، بزرگان و آقایون ریش سفید
کسر شأن بود که مجلس را گرم کنند. بنابراین مسئولیت گرم کردن مجلس به عهده پسرهای جوان بود. اما تو بزم‌های مردونه در پایان مراسم هر کدام از این به اصطلاح بزرگان پسر بچه‌هایی که سن آنها بین 10 تا 13 سال بود را انتخاب می‌کردند تا از آنها سوء استفاده جنسی کنند. همان ریش‌سفیدان و بزرگانی که رقصیدن را کسر شأن می‌دونستند در عوض این عمل را با افتخار انجام می‌دادند. یکی از شرم‌آورترین و بدترین نقاط ضعف پادشاهان و رجال سیاسی دوران قاجار علاقه به پسرهای زیبارو بود. فتحعلی شاه قاجار با داشتن صدها زن، او هم با پسران زیبارویی بود. کودکانی که در دربار قاجار متولد می‌شوند که از خدم و حشم و نوکران و کنیزان دربار بودند که به غلام بچه معروف بودند و از همان دوران کودکی آماده نوکری شاه قاجار می‌شدند. از بین اونها پسرهای زیباتر و خوش‌اندام‌تر انتخاب می‌شدند تا در مواقع لزوم به خلوت شاه بروند یا مورد استفاده بزرگان دربار قرار بگیرند. حتی از این موضوع هم دولت انگلیس باخبر بود و بارها از این موضوع سوء استفاده کرد. آنها با فرستادن پسران خوشگل و زیبا امتیازات زیادی را از دولت ایران گرفته بودند. یکی از کسانی که انگلیسی‌ها به دربار فتحعلی شاه فرستاده بودند میرزا ابوالقاسم بود که طبق گفته‌ها جوانی بود زیبارو که شاه قاجار بهش علاقه‌مند شده بود و اون رو تا سن 22 سالگی برای جانشینی امام جمعه قبلی که فوت کرده بود و پسری نداشت انتخاب کرد و این غلام به عنوان امام جمعه تهران منصوب شده بود. این جوان که از خلوت شاه به این مقام رسیده بود متولی مسجد شاه هم بود. و دوباره بخوایم سری به ادبیات کشور بزنیم، در دوران معاصر بیشترین شاعر هزلگوی معاصر که تمایلاتی به پسران زیبارو داشته ایرج میرزا بوده است. اگر از این ویدیو خوشتون اومده این ویدیو رو لایک کنید، زنگوله رو کانال رو روشن کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. ممنون.